مدل لباس پاییزا، منتو پاییزا، شلوارا مالی کلاب 16 تا به پایین بفهمید. دیدنش ضرر نداره. Namaz kolay değil işte. انواع لباس و کت و شلوار مجلسی با شمی تو چه کارت هستی؟
Bine venit la seara, mă zic, că la Dumnezeu de Dumnezeu, nu ce o Dumnezeu. Chiar la Dumnezeu. بریم اون طرف، همون طرف که میرفتیم.
نه ما گفتم شده